امروز در یک جنازه شرکت کردم و به خانواده عزادار با گفتن انا لله و انا الیه راجعون ابراز تسلیت نمودم. هرگاه کسی با مشکلی روبرو می شود، آیت انا لله و انا الیه راجعون را می خواند. یعنی ما به الله سبحانه و تعالی تعلق داریم و به سوی او سبحانه و تعالی باز خواهیم گشت. این عبارت گاهی می تواند فقط کلامی باشد که از زبان بیرون می شود بدون اینکه اصل و عمق آن درک شود. گفتن این که ما به الله تعلق داریم یعنی هر آنچه در زندگی داریم از جمله خانواده، دوستان، کسانی که برای ما عزیز هستند و یا هم صحتمندی کامل، ثروت و غیره متعلق به ما نیست. این همه برای ما داده شده است تا از آنها لذت ببریم و هر زمانی که الله سبحانه و تعالی اراده کند از ما خواهد گرفت. هر زمانی که یکی از نعمتهای الله سبحانه و تعالی را از دست بدهیم انا لله و انا الیه راجعون را میگوییم. این عبارت همچنان پاسخ برای دو سوالی است که در ذهن هر مسلمان خطور میکند: از کجا آمده ایم و به کجا خواهیم رفت؟ این منجر به ایجاد سوالی می شود که در میان این دو سوال قرار می گیرد. پس هدف این زندگی چیست؟ هر آنچه در این دنیا وجود دارد بنابر هدفی خلق شده است. به همین ترتیب زندگی انسان همان گونه که الله سبحانه و تعالی بارها در قرآن کریم ذکر کرده است، هدف خلقت انسان در روی زمین ابتلا و امتحان است و ما باید در این دنیا در پی رضایت الله سبحانه و تعالی باشیم. دانستن این که هدف خلقت ما در این دنیا چیست برای ما کمک میکند تا دید ما در مورد زندگی جدی و مهم شود. بنابراین باید این عبارت ساده تسلی بخش دلهای ما باشد و در عین حال بلاهایی که بر سر ما میآید ما را به دقت و تأمل در مورد اعمالی که روزی از آن مورد پرسش و پاسخ قرار میگیریم تشویق میکند.